سلام. افغانستان شاید تنها کشور باشد که هر چندگاه گواه دگرگونی سیاسی است. پرسش کلان این است که آیا 14 جنگ در افغانستان افغانها را به این تجربه نرسانده که چطور می شود یک نظام سیاسی قوی و باثبات تشکیل بدهند تا دیگر گواه این گونه فروپاشی های سیاسی نباشند. در گفتگوی ویژه این هفته مهمان من آقای سید حسین عالمی بلخی وزیر اسبق وزارت مهاجرین است و بیشتر در رابطه با وضعیت جاری بحث خواهیم کرد. آقای بلخی بسیار تشکر از فرصتی که دادین. سلامت باشین. از شما تشکر میکنم. در ماه مبارک رمضان قرار داریم، ماه ضیافت الهی. این مناسبت رو هم برای همه بیننده ها تبریک میگیم و امیدوار هستیم که خداوند توفیق بندگی را به گونه عنایت بکنه که همون هدف از روزه که با تقوا شدن است برآورده شود. ممنون. و این معنویت کمک کنه که مشکلات کشور ما هم انشالله حل شود. بسیار تشکر. در نخست میخوایم اگر یک عقبگرد داشته باشیم، حداقل به کماکان 8 ماه گذشته، عوامل عمده فروپاشی نظام اسبق را در چی میبینید؟ عوامل فروپاشی به نظر من سرسختی اشرف غنی برای حفظ قدرت در انحصار خودش و ای که تمایل پیدا نداشت و تا آخر هم متقاعد نشد که به یک حکومتی که صلح را در افغانستان بیاره تن بده و تا آخر ایستادگی کرد و مقاومت کرد و اگر پیشی بود که 5 سال ما باید پوره کنم یا ما حاکم باشم یا هیچ. و در نهایت هم فرار اشرف غنی. اگر اشرف غنی در وقتی که اینجا بود سرسختی در انحصار قدرت نشان نمیداد از خودش و بعدش هم فرار نمیکرد، یقینا یک حکومت مشترک به وجود می آمد بین حکومت قبلی یا به تعبیر دیگه بگیم جمهوریت و امارت اسلامی و یک قسم فروپاشی به صورت کلی و همه جانبه به وجود نمی آمد و با یک حکومت مشترک قدرت مسالمت آمیز انتقال پیدا میکرد و همه با هم دست به دست هم داده کار میکردن برای یک نظامی که باید با ثبات می بود و یقینا ما با این مشکلات مواجه نبودیم، چون اگر حکومتی با او ویژگی ها به وجود می آمد از همون ابتدای انتقال قدرت که به صورت مسالمت آمیز بود به رسمیت شناخته می شد، تحریم اقتصادی نداشتیم، بیکاری نداشتیم، این همه فرار و مهاجرت را فرار مغزها را نداشتیم و مشکلات اینچنینی در کشور به وجود نمی آمد. به نظر من عامل همه اینا اشرف غنی است. آیا منصفانه است که یک شخص عامل فروپاشی تمام نظام افغانستان باشه، نظامی که تمام دنیا او را حمایت میکرد؟ خب او در رأس قدرت بود، در رأس قدرت بود و تصمیم گیرنده آخر او بود. او باید امضا میکرد، او باید بالاخره قدرت انتقال میداد و تا جایی که من معلومات دارم حتی مثلا با همین که شما میگین که همه دنیا از نظامی که حمایت میکرد، با ما کسایی که حمایت میکرد هم اشرف غنی درگیر شد برای نگه داشتن قدرت در اختیار خودش و اونا میگفتن که امکان نداره قسمی ادامه پیدا بکنه و در نهایت وضعیت با همین شکل به وجود آمد. بله، حداقل چیزی که آگاهان میگن تا اینجای کار، خود آقای غنی هم حاضر بود که از قدرت کنار بره، اما در اخیر نتونستن به یک تفاهم سیاسی برسن. خب آگاهان نظرشان محترم، شاید بعضی دوستا معلومات را داشته باشن که من در جریان نبوده باشم، ولی تا جایی که من معلومات دارم که 6 سال در کابینه اولی اشرف غنی کار کردم و در مرحله دوم هم مسائل سیاسی را از نزدیک تعقیب میکردم، این تو یک چیزی وجود نداشته. یعنی هیچگاه کدام تمایلی را از اشرف غنی نمیدیدیم که از قدرت کنار بره و به صورت مسالمت آمیز در یک حکومتی که پیامد صلح هست قدرت را واگذار بکنه. بله.
عوامل این که نتانست جمهوریت با طرف امارت به تفاهم برسه را در چی میبینین؟ من فکر میکنم که اونا دو تا مشکل وجود داشت در اینجا. یکی مشکلی که اراده وجود نداشت، اراده سیاسی تفاهمی با امارت وجود نداشت و اساساً اراده سیاسی به سمت میرفت که باید قضایا طولانی شود و طولانی مدت شود و بالاخره در مرور زمان امکان داره که مسائل بگونی تغییر کنه که به نفع کسایی است که در گذشته بودن. و دلیل دومش این بود که هیئت گفتگویی که از طرف جمهوریت انتخاب شد که برای با طالبان صحبت بکنه در قطر، اونا اختیارات لازم و کافی را نداشتن و توانایی از نظر چی هم نداشتن، از نظر فکری هم بعضیشان در اون حد نبود که بتونه به این مسئله کلان ملی تصمیم بگیره و اونا هر موضوع را مراجعه میکردن به جای دیگه و به قدرتی که از خودشان بالاتر حساب میکردن و در اونجا هم اراده سیاسی وجود نداشت. بله، آمریکایی که آغازگر پروسه گفتگو با امارت اسلامی بود و به نحو میخواست تفاهم ایجاد بکنه، آیا خوب بازی کرد؟ نه خیر. اگر خوب بازی میکرد نتیجه این نمیشد و اونا بالاخره خوب در ابتدا وارد شدن به قضیه و نظر اونایی بود که در نهایت منافع خودشان را تأمین میکنن و تمام قضایا بالاخره به گونه پیش بره که دایر مدار منافع آمریکا باشه و این سبب شد که بازی ها را خراب کنن و آمریکا میخواست برتری خودش را در کل منطقه از طریق افغانستان تثبیت بکنه و این سبب شد که قضیه را نتونه جمع بکنه و مخالفین زیادی در برابرش قرار گرفت و حتی مثلا همین که پیشتر من اشاره کردم که اشرف غنی پافشاری بر دوام قدرت داشت، کسایی از منطقه پیدا شد که به اشرف غنی بگویه که شما قدرت را که اعلانتین، آمریکا اگر نبود ما استان حمایت میکنیم و در نهایت همین که آمریکایا از افغانستان به گونه‌ای رفت که تأسیسات و تجهیزات خود همزمان با رفتن منفجر کردن و وسایلی که در اختیارشان بودن. هنوز هم آمریکایا افسوسی را میخوره که ما چیزایی در افغانستان گذاشتیم که نباید اونا رو میگذاشتیم و ترامپ در صحبت‌های خود گفت که ما اونقدر وسایل مهمی را در افغانستان گذاشتیم که احتمالی وجود داره که باز در افغانستان حضور پیدا بکنیم، حداقل برای در اختیار گرفتن وسایل تجهیزاتی را که ما در اونجا جا گذاشتیم و اینا همه دلیل بری است که آمریکا خوب بازی کردن نتونستن و آمریکا میخواست بالاخره خوب بر اساس اون چیزی که در کشورهای منطقه هم گفته میشد که بعد افغانستان را مسئولانه ترک کنه. مسئولانه ترک کردن این بود که با رفتن آمریکا دیگه کشمکش نباید در افغانستان می بود، باید منازعات حل میشد و یک حکومتی به وجود می آمد که مورد وفاق همه می بود که آمریکا می گفت که بله من رفتم در افغانستان، اسامه بن لادن را کشتم، القاعده را تضعیف کردم و بعد هم جنگایی که در داخل افغانستان بودم رو خلاص کردم، یک حکومتی مورد وفاق مردم به وجود آوردم، افغانستان را ترک کردم و این کارا را نتونست. وقتی که اینا را نتونست معناش است که خوب بازی کردن نتونستن. بله. با این حال آیا 15 اگست سال 2021 میلادی نقطه پایان حضور آمریکا در افغانستان است؟ نقطه پایان حضور نظامی که در 2 دهه آمریکا در افغانستان داشت هست، ولی ای که بگیم نقطه پایان حضور آمریکا در همه ابعاد که دیگر افغانستان آمریکا نظری نداشته باشه، نه خیر. آمریکا افغانستان را ترک کرده، اما رها نکرده و فراموش نکرده افغانستان را و منافع کلان استراتژیکی که از طریق افغانستان میخواد به دست بیاره او را هنوز برش مهمه، سرش کار میکنه، برنامه داره، پلانای خودش را داره و مذاکرات و گفتگوهایی که بعد از رفتن از افغانستان با طالبان داشت و بعد هم قطع مذاکراتی که با طالبان داره و در مقابلش با جهت‌های دیگه تماس‌ها و ارتباطاتی داره، همه اینا بیانگر است که آمریکا همچنان میخواد نقش بازی کنه در اینجا
و شاید حتی مثلا به صورت نامرئی حضور فیزیکی هم داشته باشن که از چشم رسانه ها مخفی بوده باشن. بله. حالا با صفبندی هایی که در منطقه به میان آمده، بحث روسیه و چین، فکر میکنین این عوامل بتونه حضور آمریکا را در افغانستان از حالت نامرئی بکشه؟ خب یقینا آمریکا با تجربه 20 سال گذشته که داره نمیخواهد در افغانستان دیگه حضور فیزیکی و ملموسی مثل گذشته داشته باشه و میخواهد خب از طریق که زیاد آشکارا نباشه و خرج کلانی برش نداشته باشه منافع خودش را تامین بکنن. و اگر روزی به این نتیجه برسه که جز همون وضعیت راه دیگری برشان تامین کننده منافع نیست، ولی او هم راه مطمئن است، یعنی مطمئن شود که از اون طریق میتونن منافع خودشان را تامین بکنن، وارد خواهد شد. شما ببینید قدرت ها، حالا کوچک و بزرگش، قدرت های بزرگ یا مثلا قدرت های کوچکتر یا حتی بگیم یک دولت بسیار ضعیف، اینا در پی منافع خودشان است. برای به دست آوردن منافع خودشان هیچ چیزی را اونا محترم نمیدانند که به عنوان یک مانع سر راهشان واقع شود. مسائل گفته میشه حقوق بشر رو نمیفهم دیگه، آزادی و نمیفهم قانونمندی و بالاخره خب مدنیت و اینا همیشان شعارهایی است که توجیه کننده اهدافشان هست و پوششی برای مسائل هست و هر زمانی که اینا به این نتیجه برسه. من جالب است یک نکته یادآور شوم، سال 2001 که تازه آمریکا در اینجا می آمد، من تحلیلم همین بود که گفتم آمریکا اگر در افغانستان بیاید در یک باطلاق گرفتار میشه که بعد از مدت‌های بسیار طولانی و در نهایت شکست خورده از افغانستان خواهد رفت. پیش‌بینی ما در سال 2001 بود. آمریکا هم این ریسک میتونه، این گزینه بعد هم میتونست برای خودشان پیش بینی بکنن، ولی چون تشخیص داده بود که امروز منافع ما در گرو حضوری در افغانستان هست، در اینجا آمدن حضور پیدا کردن و بعد از 20 سال به نظر من آمریکا سرفکنده از اینجا رفت و باز هم اگر منافعشان ایجاب کنه و تحلیلشان ای باشه که حضور فیزیکی میتونه که تامین کننده منافع ما باشه، از هیچ چیزی اونا ابایی نخواهند کرد. بله، شما در قسمت از صحبت‌هایتون اشاره کردین که بعضی قدرت‌های دیگر در منطقه بود که به رئیس جمهور ازبق اطمینان میداد که حتی اگر آمریکا نباشه حاضر هستن حمایت بکنن. آیا احتمال این وجود داره که در حال حاضر افغانستان، حاکمیت جدید افغانستان، یک شریک استراتژیک دیگر به جای آمریکا بتونه داشته باشه؟ خب تا کنون طالبا سیاست مستقل را تعقیب کرده. گرچه من در این حکومت حضور ندارم، ولی به نظر من همون چیزی که شما در مقدمه صحبت‌هایتان اشاره کردین که هر از چندگاه حکومت ها در افغانستان سرنگون شده و تغییر کرده و چیزی دیگری جایگزینشان شده، عامل تمامی اینمی دگرگونی ها که نه از زمان 40 سال به این طرف که کمونیست ها کودتا کرد، او طرف هم پیش بریم تاریخ را کمی ورق بزنیم به عقب برگردیم، غیر از زمان ظاهرشاه که 40 سال در افغانستان پادشاهی کرد و یک دوره طولانی با ثبات میشه گفت در افغانستان وجود داشت، ولی متاسفانه او هم دستخوش تحولات منفی شد. قبل از ظاهرشاه ما در افغانستان هیچ حکومت را نمیتونیم پیدا بکنیم در تمام عمر افغانستان که بیشتر از 10 سال عمر داشته باشه. همه بالاخره خب بعد از 7 سال 8 سال حد اکثر 10 سال دستخوش دیگرگونی ها میشد، تحولات به وجود می آمد، بالاخره چیزی جدیدی شکل می گرفت. من فکر میکنم که تمامی تحولات و دیگرگونی ها و تغییرات زود که در افغانستان به وجود آمد و هیچ حکومتی عمر طولانی نداشت، همین تکیه کردن حکومت ها به بیرون بود. و تعبیر شما پیدا کردن یک متحد استراتژیک برای خودشان که بالاخره بتونه با اینا با ثبات باشه و همراه و همکار باشه. مثلا یک وقت اتحاد جماهیر شوروی بود، یک وقت آمریکا بود، یک وقت انگلیس بود، خب در وقتی هم بالاخره بازم روسیه بود قبل از اینکه اتحاد جماهیر شوروی به وجود بیاد و اینمی چیا، خب یک زمانی بالاخره خب هم کشورهای دیگه. خدمتتان عرض شود که اینمی موضوع به نظر من سبب میشد که
حضور یک قدرت به عنوان متحد استراتژیک در کنار دولت افغانستان حساسیت دیگری را تحریک کنه که او تلاش کنه که باید این سرنگون بکنه و همیشه دستخوشی اینمی دیگرگونی ها به نظر من از این ناحیه شده و اینمی سیاست را که فعلا طالبان گرفته که با هیچ کس یار نیست. بله. و اگرچه اما نزدیکی های دیده میشه گاه با چین گاه با روسیه فکر نمیکنید بازم یک نقطه آسیب پذیر است برای مثلا ما رابطه را از کل دنیا قطع بکنیم. باید باشه. با آمریکا هم هست. طالبان با شدت طرفدار گفتگو هست و بارها هم ششته و گفته که هر زمان آمریکا تصمیم بگیره از باز کردن سفارتش در افغانستان ما استقبال میکنیم. اینمی سیاستی که ما با همه هستیم و با هیچ کی نیستیم. اینه به عنوان یک متحد استراتژیک که به او تکیه کنیم نبوده باشیم و این که با همه دشمنی کنیم قطع رابطه کنیم یک قسمی هم نبوده باشیم. هر کس منافع ما را منافع ملی ما را مراد کرد همراهش دوست هستیم. هر کس منافع ملی را ما را مراد نکنه و منافع ملی خودش را اولویت بده با اون نباید بوده باشیم. حالا این هر کی باشه کشورهای همسایه ما باشه دورتر باشه یا هر کسی دیگه باشه همین که ما به عنوان یک قدرت به عنوان یک قدرت یک جای شویم و دست بتیم با یک قدرتی چی در منطقه چی دورتر از منطقه خود در نهایت او قدرت است دیگه باید گپشو گوش کنیم باید تحت نظر از او کار کنیم به اصطلاح خب دیدگاهایش باید تامین کنیم در غیر از او قدرت از ما حمایت نخواهد کرد. من فکر میکنم با همین شکل که ما با امکانات ضعیف خود ما سر پای خود ایستاد شویم آهسته آهسته ما هم قدرت میشیم. ولی اگر مثلا بیایم تکیه کنیم به یک طرف باز به جایی نمیرسیم. به نظر من این سیاستی که ما با همه باشیم و با هیچ کس نباشیم این سیاست خوبی است که نتیجه خواهد داد. شما ببینید ما در تاریخ یک بار دیگه می را تجربه کردیم گرچه عواقبی بد داشت. مثلا داود خان همین تو یک سیاست داشت. خب بعد از این که بالاخره به قدرت رسید جمهوریت در افغانستان به وجود آمد جمهوریت اول و سفرهایی در کشورهای غربی داشت در جاهای دیگه داشت و میخواست که با او کشورها باشه و با کشورهای شرقی هم باشه. داود خان در رابطه با مسائل اقتصادی فکر بسیار جالب و عالی داشت. پلانای اقتصادی 5 ساله و 7 ساله را که داود خان تهیه کرده بود اگر تطبیق میشد افغانستان به یک کشور دیگری مبدل میشد. امیال هم خیلی از پلانای مهم و اساسی که در رابطه با مسائل اقتصادی تطبیق میشه بندها و بعضی چیزهای دیگه از اون طرحها و پلان‌های اقتصادی داود خان است و اونا از نظر سیاست خارجی میخواست با همه رابطه داشته باشه و میخواست با همه باشه و با هیچ کی نباشه. و شعاری که میدادی بود که میگفت ما میخوایم که سکرت آمریکایی را با گوگرد روسی روشن کنیم. یعنی در اقتصاد ما هم آمریکا دخالت داشته باشه هم روسیه دخالت داشته باشه. یعنی هر دو جانب را ما باید داشته باشیم. و او گرچه مثلا سر جمهوریت خورد و داود خان دعوت کردن در مسکو و گفتند ما با اجازه کی این تماس ها را برقرار میکنید و این گپا را میزنید. داود خان گفت من رئیس جمهور یک کشور مستقل هستم برای برقراری ارتباط و برای تامین منافع ملی خود ما نیاز به اجازه از کسی نداریم. و خب من عرض کردم که این صراحت داود خان سر جمهوریت خورد یعنی به اصطلاح خب به دنبالش کودتا شد. کودتای حزب دموکرات خلق افغانستان با حمایت روسا داود خان سرنگون کردن وضعیت جدید به وجود آمد. ولی او سیاستی بود که اگر دوام پیدا میکرد به نظر من بسیار به نفع افغانستان بود. عالم اگر واقعا طالبان همین سیاست دوام داده بتونه من باورم است که به سودی اینمی مملکت خواهد بود. در غیر از او بالاخره به یک جانب تکیه خواهد بکنه بازم اون مشکلات به وجود میاد که رقابت جانب مقابل تحریک میکنه. و یک نکته را من میخوایم اشاره بکنم که تجربه داود خان هم یک درس است که حکومتی که با این شکل با استقلال حرکت میکنه آیا میشه که با همه دوست باشه؟ و این یک سوال است که طالبا باید در دیپلماسی خودشان را ثابت بکنه که ما میتونیم این کارو بکنیم. دقیق. یعنی مشی که انتخاب کرده به نظر من مشی خوبی است. بله. حالا اگر برگ بگردیم به 7 ماه و نزدیک به 8 ماه کار امارات اسلامی در افغانستان این 7 ماه را چگونه بررسی کردین در مناظر مختلف؟ خب 7 ماه یک مرتبه ما مثلا حکومت طالبان را مجرد از موانع و مشکلات بررسی میکنیم هیچ کاری نتونستن انجام بدن. عقب‌گرد هم میشه بگوییم که دارن به خاطر که یکی از وظایف مهم میره که
مهم میره که یک حاکمیت داره رفاه حال مردمش است، بهبودی بخشیدن به زندگی مردم است. مردم از 8 ماه پیش فعلا گرسنه تر است و محتاج‌ترن و بیکارترن. جمعیت بیکارا زیاد شده. خب الان آمارهایی که گفته میشه بالای 90%، حتی گاهی گفته میشه تا 97% مردم افغانستان زیر خط فقر است و یا مثلا بالای 90% قدرت تهیه 3 وعده غذای خودشان را ندارند. و این بالاخره خب یک شکست است، یک شرمندگی است برای یک حاکمیت که در یک وضعیت قسمی وجود داشته باشه. بنابراین اگر ما این قسم بررسی بکنیم، خب که بگیم اینجا یک حاکمیتی است و وضعیت با این شکل است، اینا خب ناکام بودن. ولی اگر ما بیایم موانعی را که پیش پای اینا وجود داشت با مجموعی موانع اگر ما بیایم این مسائل بررسی بکنیم، یا به عنوان مثال در رابطه با تشکیل دادن حکومت فراگیر و همه شمول که خودش یک مانع بوده سر راه کار طالبان، و از جانب دیگه هم بالاخره خب شرط هایی بوده برای حمایت از طالبان، در این قسمت بالاخره پیشرفت کردن نتونسته. حداقل آزاد میشه بگه که در جای به جای ماندن، یعنی مثلا پیشرفتی در این رابطه وجود نداشته. ولی از نظر دیگه که بیم صحبت کنیم، مثلا در رابطه با مسائل امنیتی طالبان دستاورد خوب داشته. یعنی درست است که فعلا هم ما بعضا میشنیم که به خصوص در این روزهای خیلی اکثر ناامنی وجود داره در کوچه و بالاخره سرک‌ها و اینا، مردم در رفت و آمد امنیت ندارن و چند مورد عملیات انتحاری هم صورت گرفت. یکیش دیروز بود و بالاخره عملیات انتحاری که در قندوز شد، در قندار شد، در خوست شد، در ننگرهار شد، در پیش مسجد عیدگاه انفجار که صورت گرفت و تمام اینا بالاخره خب مثلا مشکلاتی در مسیر امنیت هم وجود داشته، یعنی در رفتارهای امنیتی وجود داشته. ولی در این حال در مجموع در یک پکیج کلان وقتی ما مجموعش در نظر بگیریم، در رابطه با تأمین امنیت طالبان موفق بودن. یعنی مثلا دستاوردهایی داشتن، مثبتاتی داشتن و ضعفایی داشتن. ولی وقتی همه ما بیاییم با موانع محاسبه بکنیم، با تهدیدایی که از طرف آمریکا وجود داشته، با تهدیدایی که از طرف کشورهای منطقه وجود داشته، طالب چرا از طرف هیچ کس تاکنون به رسمیت شناخته نشده؟ چون هر کشور شرط خود پیشینا گذاشتن، گفتن این شرایط ما را قبول کنید، ما شما را به رسمیت میشناسیم. اینا شرایط اونا را قبول نکردن، اونا هم به رسمیت نشناختن. ممنون. بنابراین این موانع من یک نکته نتیجه بگیریم، این موانعی را که ما در نظر بگیریم باز میشه بگوییم که چندان هم ناکام نبودن. بسیار تشکر. ادامه این گفتگو را پس از وقفه دنبال کنید. باز هم خوش آمدین. حالا میخوایم از شما بپرسم آقای بلخی که در کنار از این که فکر میکنین در بعض موارد امارت اسلامی موفق بوده و در بعض موارد موفق نبوده، راه حل و راهکار و مکانیزم که حداقل میتونه حاکمیت جدید افغانستان را به ثبات برسانه کدام راه است؟ خب من فکر میکنم که در موفقیت حکومت ها مهمترین عنصر حمایت مردم است. ما نمیگیم که مردم از طالبان یا از امارت اسلامی حمایت نمیکنه، ولی او حمایت که لازم هست و به صورت همه جانبه تمامی اقشار مردم در این وضعیت قرار نگرفتن. یعنی به تعبیر دیگه اگر بگویم یک نوع بی‌اعتمادی میان مردم و میان طالبان وجود داره. یعنی طالب اعتماد کامل به مردم نداره و مردم هم طبعا وقتی میبینه طالبان به ما اعتماد کامل نداره اونا هم شک میکنن. ما دلیلی برای مثلا عدم اعتماد طالب به مردم همین خانه تلاشی است. اگر طالب به مردم اعتماد میداشت خانه های مردم تلاشی نمیکردن و طبعا این نشأت گرفته از یک عدم اعتماد است. یعنی طالب یا به تعبیر دیگه بگویم بهترش امارت اسلامی در قدم اول باید اعتماد سازی کنه با ملت و اعتماد مردم رو جلب کنه. حالا مثلا بستگی به مراجعه به آرای عمومی انتخابات اینا فعلا نه شرایطش هست نه از نظر مفکوره‌ای امارت اسلامی قبول داره. پس راه حل راه گرفتن مشروعیت چی است؟ و چه قسم که اینا میتونن
اعتماد مردم جلب کنن باید در اون عرصه کار کنن. بحث مشروعیت رو شما که مطرح میکنین، خب یکی مشروعیت سیاسی است، یکی مشروعیتی که طالبا با او باور دارن مشروعیت دینی است، یعنی مشروعیتی از نظر ارزش‌های دینی. خب در فقه حنفی یکی از راه‌های مشروعیت غلبه است. اگر با کسی بجنگی، یک حکومت مثلا با مجموعه میجنگی در مقابلش ایستاد هستی، وقتی غالب شدی و او را شکست دادی، حکومت این مشروع است. بالاخره خب طالبا به مشروعیت دینی فکر میکنن، نه به مشروعیت سیاسی که مراجعه به آرای مردم باشه. اونا مفکورشان فرق میکنه با مفکوره کسای دیگه. بنابراین یک موضوع بحث اعتماد سازی است، اعتماد سازی در رابطه با عام مردم. بحث دومی که از طالبا یا به تعبیر دیگه عرض کنیم امارت اسلامی، اینا کوشش کنن شخصیت های سیاسی و کسایی که صاحب اندیشه است و تجربه است در افغانستان اعتماد اینا رو جلب کنن و تفاهم کنن، مشوره بگیره. خب اگر مثلا اینا فکر میکنن که اینا امکان داره به ضرر ما باشد، در سمت‌های اجرایی در جایی که بتونه برای اونا خطرساز باشن جای ندن، ولی از فکرشان، از اندیشهشان، از مفکورشان استفاده بکنن. حکومت همه شمول یا فراگیر که همیشه گفته شده، نه به سفارش خارجی ها که طالبا همیشه میگن که خارجی ها به ما سفارش میدن ما را قبول نمی کنیم، بلکه نه، امارت اسلامی با اراده و اختیار خودش و کسایی را از اقوام مختلف و از گویش های مختلف و گرایش های مختلف که میتونه به اونها اعتماد بکنه که در گذشته همکار مثلا خارجی ها در این مملکت نبوده، همکار نظام قبلی در این مملکت نبوده. یعنی قسمی نیست که از 34 میلیون نفوس کشور همیشه اینا بیان بگه که اینا وابسته به کجا بودن یا چیکار بودن یا مثلا ما نمیتونیم به اینا اعتماد بکنیم. طبعا در بین همه اینا کسایی پیدا میشه که به اون مسائل حضور نداشتن، ولی این نقیصه را و این بهانه را باید بگیرن و حکومت را فراگیر و همه شمول بسازه و همون کسی که مورد انتخابش است که بهش اعتماد کرده میتونه امور بیاره بگه این حکومتش همه شمول. امارت اسلامی میگه ما با سفارش خارجی ها کسی را نمیتونیم در حکومت خود جای بدیم. کسی را که خارجی سفارش میکنه اونا را نیارن و خودشان از بین همین ملت چی بکنن. حالا مثلا ما شما ببینید 300-400 نفر از سیاستمدارایی بودن که در رأس مسائل در 20 سال گذشته با حکومت کار میکردن، حالا بگیم 1000 بودن، بگیم 4000 نفر بودن، ولی خارج از این عدد ما شخصیت های بسیار کلانی داریم، صاحب فکر داریم، صاحب اندیشه داریم که میتونه با امارت اسلامی همکاری بکنه. تشکر. شما از چهره های هستین که در سکتور مهاجرت هم در حکومت پیشین کار کردین، سالها کار کردین. متاسفانه در حال حاضر مهاجرین و پناهجویان افغان حداقل در کشورهای همسایه افغانستان وضعیت خوب ندارن. آیا وضعیت به حال است که بتونه مدیریت شود؟ امکان مدیریت هست، چون ما تجربهش داریم. ما وقتی که آمدم در وزارت مهاجرین تقریبا امیت یک حالت وجود داشت. سال 2014 بود، زمانی بود که خارجی ها افغانستان ترک کرده بودند و واگذار کرده بود به دولت افغانستان مسائل امنیتی و اینا را و میگفت ما تعدادی محدودی که میمانیم صرفا در بخش‌های مشورتی و آموزشی هستیم. و یک روحیه را به وجود آورده بود که گفته میشد که حکومت سقوط میکنه در سال 2014 و امارت اسلامی که در برابر حکومت می جنگید و گفته میشد که امسال حتما میایه. به همون دلیل تعداد زیادی مهاجرت کردن اون سال. همزمان با خروج نیروهای خارجی تعداد کثیری مهاجرت کردن در پاکستان و ایران مخصوصا. این روزایی که من رفتم در وزارت مهاجرین روزانه به صورت مرتب عدد معینی از پاکستان اخراج میشد و دولت بسیار زیاد تحت فشار بود. به گونه مسئله جدی بود که وقتی من رفتم در پارلمان برای گرفتن رأی اعتماد، بعد از اینکه برنامه خود در اونجا تشریح کردم، از جمله همین حل مشکلات مهاجرین در ایران و پاکستان که ما مطرح کردیم، برای وکیلا یک افسانه معلوم میشد. میگفت خب شما چطور میتونید مشکلات حل کنید در حالی که این قسمی است؟ و یک وکیل سوال کرد از من که شما
اگر وزیر شدین اولین سفر را که انجام میدین در خارج طبعا میرین برای مشکلات مهاجرین کجا خواهد بود؟ بعد اولین سفر من در پاکستان خواهد بود، به خاطر که در همون روزا پاکستان زیاد تحت فشار بود. من سفر کردم در پاکستان، با اونا صحبت‌های را داشتم از نزدیک و در نهایت اونا رو تانستم متقاعد کنم که نه تنها از اخراج مهاجرین اونا خودداری کردن، که با ما توافق کردن که مهاجرین فاقد مدرک را ثبت نام بکنن، جدید برشان کارت بده. یعنی بعد از 25 سال برای اولین بار مهاجرین شناسایی شد و برایشان کارت ها داده شد، کارت های البته متفاوت با کارت های قبلی، ولی کارت هایی که میتونست مسئولیتشان را تامین بکنه و اخراج نشوند. در ایران با همین شکل، با همین کیفیت وضعیت تحت فشار بود. من در ایران سفر کردم، بعد از صحبت هایی که در اونجا کردم مسئله در حد سهولت پیدا شد که اولادای مهاجرین که فاقد مدرک بودن در مدارس دولتی ایران پذیرفته شد. این در طول بیش از 30 سال که قبل از دوره کاری ما بود، یک نفر از اولاد مهاجرین که مدرک شناسایی نداشت در مدارس ایران پذیرفته نمیشد و مدارس خودگردان جور کرده بودن مهاجرین، او هم گاه گاهی براشان مزاحمت میشد. ولی بعد از ما صحبت‌هایی که با اونا کردیم، اونا متقاعد شدن که اولاد مهاجرین که مدرک شناسایی هم ندارند در مکاتب دولتی ایران پذیرفته شد. من سال آخری که از وزارت کنار رفتم، 130,000 نفر فرزندای مهاجرین که فاقد هر نوع مدرک شناسایی بود در مدارس شامل شده بود. اگر به موضوعات فشرده اشاره بکنید چون فرصت اندک است و موضوعات دیگر هم میخوایم شما داشته باشید. یعنی اگر مثلا برنامه وجود داشته باشه، این مسائل قابل مدیریت است و میشه. من در این رابطه یک صحبتی هم هفته گذشته با وزیر مهاجرین داشتم، با توجه به تجربیاتی که من داشتم برشان صحبت کردم، مشوره دادم که چه کارهایی اگر شما انجام میدین میتونین بالاخره در مدیریت مهاجرین موفق تر باشین و تغییرات رو به وجود بیارین، گرچه اونا خوب کار میکنن. در داخل افغانستان فعلا خوب کمک رسانه اینا عمدتاً برای افراد بی‌وزار از طریق وزارت مهاجرین میشه و همون سیاستایی که ما تنظیم کرده بودیم هنوز هم بالاخره خوب به صورت خوب در اونجا کار میشه، خوب مدیریت میکنه جناب وزیر صاحب. و من برایشان این موضوع صحبت کردم، قرار شد که نشان، البته قبل از او هم اونها این موضوع را در نظر داشتن و گفتن که ما پیشنهاد کردیم، شورای وزیران هم منظور کرده، چون وضعیت مهاجرین در ایران فعلا خیلی خراب است، یک سفر وزیر مهاجرین در ایران داشته باشه، برو از نزدیک با اونا صحبت کنن. من برداشتم است که مسائل قابل تغییر است و هر کسی که در این عرصه تجربه داره اینا از تجربهشون میتونه استفاده کنن. من 2 بار وزیر مهاجرین دیدم و گفتم بدون که هیچ طمع و توقع ما شما داشته باشیم از هر حیثی که در ذهن بیاید که اینمی یک امتیاز است، ما هیچ از شما نمیخوایم، صرفاً به خاطر علاقه‌ای که به حل مشکلات مهاجرین دارم و به خاطر که میخوایم برای یک معضل ملی که به سود منافع ملی مباد خاتمه پیدا بکنه، من همراه شما داوطلبانه حاضر هستم همکاری بکنم، مشورت بدم بهشون و من فکر میکنم این قابل مدیریت است و ما امیدوار هستم که انشالله سفر وزیر مهاجرین در ایران بتونه تغییرات به وجود بیاره. با این وضعیت که افغانستان داره، با وضعیت بد مهاجرین افغانستان در کشورهای همسایه، با فقر 97% و همچنان با این که یک حاکمیت داریم که در 8 ماه تا هنوز نتونسته روابطش را با دنیا گسترش بده، با دیدگاه شما نحو نظر دنیا به افغانستان در حال حاضر چگونه است؟ خب من یه پیشتر صحبت کردم. این دنیا خدمت عرض شود که و مافیها مثل افعی هست که میخواین افغانستان رو ببلعن و هیچ کسی بالاخره خب در این فکر نیست که در کاری در افغانستان حداقل منافع افغانستان مقدم بر منافع خودشان داشته باشند. یک ضرب المثل است که میگه هیچ پیشکی برای خدا موش نمیگیره، موشی که میگیره میخواد شکمش سیر شود. ما نمیگیم که این کشورها منافع خود هیچ مد نظر نداشته باشند، ولی این انتظار ما داریم و این معقول است که کاری که در افغانستان انجام میدن منافع افغانستان مقدم باشه. نه اینه که افغانستان منافع خودشان را بخواین در اینجا مقدم بکنه و در یک درگیری چند جانبی که در افغانستان به وجود میاد، میدان بازی میشه در افغانستان و هر کسی میخواد منافع خود در اینجا مقدم بداره و در نهایت قربانی مردم افغانستان میشه.
و من امیدوار هستم که همین سیاست فعلی تدابیری برای موفقیتش سنجیده شود و روابط با کشورها و با دولتها بیشتر شود و این دنیا هم یک کمی انصاف بکنن، افغانستان بیشتر از این قربانی خودشان نسازن. بله. وضعیت افغانستان به عنوان کسی که کار کردین، در سیاست افغانستان بودین، چی فکر میکنین افغانستان در 3 ماه آینده در چه وضعیت خواهد بود؟ بستگی به همین یک تصمیمایی است که در همین روزا امکان داره که امارت اسلامی اتخاذ بکنه. چند تا موضوع فعلا در دستور کار امارت اسلامی هست که روش شدید کار میکنن. یک بحثی تحصیل دخترای صنف 6 به بالا تا صنف 12 از مسائل است که روش کار میکنن و بحث حکومت فراگیر از جمله مواردی است که روش کار میکنن. نوع ارتباطاتی که با کشورهای خارجی داشته باشه، به اصطلاح سیاست خارجی را چگونه باید تنظیم بکنن، اینا روش کار میکنن و یکی برای جلب اعتماد مردم و به تعبیر دیگه یک مشروعیت مردمی و سیاسی را چگونه میتونن به دست بیارن فراتر از مشروعیت شرعی و دینی که من گفتم طالبا باور دارن که ما داریم. خدمت عرض شود که اینا را چگونه میتونه بالاخره روش کار بکنن. اینا از مسائلی است که فعلا به صورت جدی مورد بحث است و باورم است که 3 ماه آینده بستگی به همین داره. فکر میکنید که در ساختار نظام تغییرات میاد؟ خوب است که کمی انتظار بکشیم. بله. که این تصمیما به کجا میرسه. احتمالش هست که تغییراتی در عرصه های مختلف و در مسائل مختلفی به وجود بیاید. بله. چون فرصت اندک است آقای بلخی، به عنوان پرسش اخیر میخوایم از شما بپرسم که به نظرتان چه باید شود در حال حاضر؟ حکومت موجود، حاکمیت تازه افغانستان چه راهکار را در پیش بگیره که حداقل باز هم گواه سرنگونی نظام نباشه؟ چند تا نکته را اینا باید توجه بکنن. جلب اعتماد مردم، حل مشکلات اقتصادی مردم و گرفتن مشورت ها و قائل شدن یک جایگاه واقعی برای شخصیت های با تجربه که در یک کشور است و این سیاست را که تنظیم کردن در رابطه با دعوت کسایی که در بیرون از کشور است که میگن فقط بیاین در اینجا زندگی کنین. بله. اینا به جایی نمیرسه. بالاخره یک مقدار عملی تر مسائل وجود داشته باشه. این موضوع بعدی و یک نوع تعامل مثبت در همون محدوده‌ای که منشور ملل متحد میگه که باید روابط مسالمت آمیز و متقابل وجود داشته باشه و عدم مداخله در امور یکدیگر و یک نوع سیاست فعال و اکتیو را در رابطه با کشورهای دیگه داشته باشند و بحثی که در اینجا وجود داره جلوگیری از یک سری حرکت های ناامن سازی میکنه کشور در این اواخر شروع شده و در پیش گرفتن راه مذاکره و مفاهمه و گفتگو به گونه‌ای که عدالت را تامین بکنه با کسایی که هنوز با این نظام یک جای نشدن یا در مقابل نظام صلابت است دارن و جلوگیری از حرکت های تروریستی و یک بهانه دست بیرون نده که اینا گویا این که بازم در افغانستان تروریست ها جای میگیرن و از اینجا بالاخره خوب کشورهای دیگر را آسیب میرسانن. یعنی جلوگیری جدی از ناامن ساختن کشورهای دیگر از آدرس افغانستان و اینا در مجموع من فکر میکنم مسائلی است که میتونه برای ثبات کمک بکنه و حرکت بده طالبا را به سمت موفقیت. و نکته و بحث زنا بسیار مهم است که هم میتونه بالاخره در عرصه‌های مختلف
کمک کنه کار کنه وجود ضرور است. حالا به عنوان مثال یک زن مریض است، خب و مو دکترش که او را تداوی میکنه زن باشه خوب است یا مرد باشه خوب است، طبیعی است. مثلا معلمین زنان را خوب عمل خوب طالبا هم گفته رئیس که ما در صورت مکتبا را جدا میتونیم که معلم زن بعد کافی داشته باشیم، در غیر از او نه. و در خیلی مسائل دیگه الان در بحث امنیتی، مسائل پلیسی غیره اینا موجودیت خانم‌ها لازم است. مثلا در امی تلاشی خانه ها ما و شما شاهد بودیم که طالبان ناگزیر شدن از زنها استفاده بکنن، در غیر از او به مشکلات مواجه بودن. یعنی در عرصه‌های مختلف حضور زنها لازم است. خب تدابیر بسنجند که اینا هم مشکلات حضورشان حل شود. بله. ولی خب یک چیزی را که من براتون بگویم که بعد از 20 سال یک دگرگونی اساسی در یک رژیم وقتی به وجود می آید، در یک نظام به وجود می آید و او هم بالاخره مسبوق به سابقه 20 سال دیگه هست که او هم همینطور بالاخره عدم ثبات و ناامنی و مشکلات اینا درش وجود داشته، انتظاری که ما فکر کنیم ده 8 ماه کار جور میشه این شدنی نیست. ولی او مسائل که من پیشتر به صورت یک فهرست براتون گفتم، چیزی که اجالتا در حافظه ما می آمد، اون مسائل اگر رعایت شود ما سمت بهبودی میریم. در مجموع من با آینده خوشبین هستم، امیدوار هستم که بالاخره یک تفاهم عام بین امارت اسلامی و کسایی که در نظام قبلی کار میکردن و کسایی که در هیچ نظام کار نمیکردن به وجود بیاید و ما شاهدی سهمگیری همه کسانی که توانی دارند در مشکلات کشور بوده باشیم. درست. و این زمینه را با طالبا فراهم کنه. من یک وقت با طالبا صحبت داشتم، گفتم که فعلا مشکلات زیادی پیش پای همه ما و شما وجود داره، یعنی تنها شما نیستین. وقتی مشکلات در کشور است مشکل ما هم هست. گفتیم خب به عنوان مثال یک وزنی سنگین اگر در زمین میدان افتاده باشه، ما بخوایم رو برداریم و یک نفر، 2 نفر، 3 نفر، 4 نفر زورش نمیرسه یا به سختی بلند میکنه. اگر 7 نفر شما میتونه آسان‌تر بلند بکنه. بنابراین امی 7 نفر ضرورت داره که 7 تا جای دیست باید اینجا باشه که مشارکت بکنن و همه دیست به دیست هم بتونن رو بردارن. اینی زمینه ها به وجود بیاید. من خوشبین هستم ان شاءالله که وضعیت بهتر شده میره. در این رابطه شما در قسمت از صحبت‌هایتان به این موضوع اشاره کردین. یک کمیسیون ترتیب شده به خاطر دعوت جراحای سیاسی که دوباره به کشور برگردن. کار این کمیسیون چگونه بررسی کردین؟ او کمیسیون هنوز کار شروع نکرده و تا جایی که من شنیدم سر یک پالیسی اونا کار میکنن که همین کار ما با کدام پالیسی پیش بره. به صورت متفرق پراکنده اینا خب تماسایی داشتن، گپایی داشتن، از افراد مختلف خواهش کردن که شما کسایی که در بیرون هست اینا رو بگین که دعوت کنین که بیاید. دیگه من خودم بعضی را دعوت کردم، بعضی هم شاید آمد به دعوت ما. خب ولی وقتی اینجا بیایه اینا اگر بگه خیلی خوب خوش آمدین در کشورتان برین دیگه رقم زندگی میکنین زندگی بکنین، مشکله، این جاذبه نداره. خب حالا ببینیم اینا پالیسی را که جور میکنه چی است. شیخ صاحب دلاور فکر میکنم در رأس کمیسیون است. بله. و آدمی است که میفهمه مسائل و مسائل درک میکنه. خدمت آن شده که ما امیدوار هستیم که کمیسیون بتونه یک پالیسی را تهیه کنه که با او پالیسی موفقیتی برای دعوت شخصیت ها از بیرون کشور داشته باشد. بسیار تشکر. سپاسگزار هستم از فرصتتان آقای سید حسین عالمی بلخی. تشکر از شما هم تشکر میکنیم و از بیننده های محترم که تا کنون همراهی کرده باشند هم سپاسگزار هستم. ممنون و سپاس از شما که بیننده این گفتگوی ویژه بودید. خدا نگهدار.